بله، ستاره عواد به شکل آدم بوده، به شکل یک فردی بوده، به شکل کاسه. بله، این ستاره شخصیه که به صورت صورت الجاثی على ركبتيه على ما ترى في الكره. بله، مجموعه ستارگانی به شکل یک آدمیه که به داست در دستشه، به صورت یک آدمیه که در داست در دستشه و به زانو نشسته. اگر خوب نگاه کنی آسمان پاک باشه، حداقل سابق این چنین بوده. اینا که نگاه کردن، منجمین سابق این مجموعه ستارگان را به این شکل دیدن. بله، این مجموعه به سنگ پشت، مجموعه ستارگان به صورت مرغ، این همون طائر دجاجه به صورت مرغ، مجموعه ستارگان که اگر مجموعه اینا رو نگاه